به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. در این جلسه درباره مباحث بخورات قرار صحبت کنیم و در اصل ادامه هست، چون دومین ویدیو در حوزه بخوراته که در جلسه قبل بخش از بخورات رو توضیح دادیم. در اصل جلسه قبل بخورات کواکب رو گفتیم که در ساعت‌های دعانویسی به کار میاد و به صورت مفصل بهتون آموزش خواهم داد. اما قبل از اون باید بخورات روزهای هفته رو هم بشناسید، بدونید که مثلا شنبه، یکشنبه تا پنجشنبه و جمعه هر روزی چه بخوراتی داره و این بخورات خب طبیعتاً ثابت هست. دوستان عزیز، اگر میخواین دفنیه پیدا کنید، اگر میخواین قوی ترین احضارات را انجام بدید، اگر میخواین علوم غریبه رو پایه‌ای و درست و بدور از خرافات یاد بگیرید، با ما همراه باشید. خب عزیزان، من پای تخته میرم و بخورات را به شما توضیح خواهم داد. خب عزیزان، بخورات روزهای هفته: شنبه بخورش لادن معدن سرب، یکشنبه بخورش سندروس معدنش طلا، دوشنبه بخورش لبان ذکر یا اصطلاحاً لبان نر معدن نقره، سه‌شنبه بخورش صندل سرخ معدن آهن، چهارشنبه بخورش مقبل ازرق معدن جیوه، پنجشنبه بخورش عود و کافور معدن قلع، جمعه بخورش مشک معدن مس. خب پس طبیعتا اگر قرار بود ما طلسمی انجام بدیم در روز سه‌شنبه، بخور روز سه‌شنبه صندل سرخ خواهد بود. حالا قضیه معادن چی؟ ببینید عزیزان، در آینده نچندان دور بهتون آموزش خواهم داد برای کسانی که به دنبال دفنیه هستن. این معادن اونجا کاربرد داره. دوستانی که به دنبال احضارات قدرتمند هستن، این معادن اونجا به کارتون میاد. عزیزانی که به دنبال انجام طلسمات کهن هستن، طلسماتی که هر کسی توانایی انجامشون نداره، طلسماتی که در هر نسخه وجود نداره، از این معادن استفاده خواهد شد، چه در لوحی که قراره نوشته بشه، چه در نوع بخور. ما طلسماتی داریم که بخورش طلاه، بخورش مسه، بخورش آهنه، بخورش جیون، خب گران قیمته. پس اونا رو هم در آینده به شما آموزش خواهیم داد. پس عزیزان، یه بار دیگه خلاصه کنیم. عزیزان که جلسه قبل ویدیو درباره بخورات رو دیدن بهتر میدونن. اگر ندیدید ازتون ممنون میشم برید بخورات رو تماشا کنید که درباره بخورات کواکبه که هر طلسم عزیمت وفق هر نوع احضار یک بخور مخصوص به خودش داره که توی دستورات گفته میشه. یک بخور مربوط به روزه، مثلا اگه روز چهارشنبه قرار بود انجام بشه که روز ممتزجی هست، نه مثبت نه منفی و خنثی، مقبل ازرق هم باید کنار اون بخور اصلی ما دود کنیم. و بخور مربوط به ساعت، مثلا میگن ساعت هشتم مثلا کوکبش زحل هم بخور خودشو داره که توی قسمت قبل بهتون توضیح دادیم. ساعت دعانویسی رو انشالله به زودی بهتون به صورت خیلی ساده آموزش خواهم داد چگونه به دست بیارید، چون میدونید که ساعت دعانویسی برای هر شهر متفاوته. وقتی مثلا ما میگیم ساعت 8 منظورم ساعت 8 صبح یا 8 شب نیست. و یا اینکه مثلا برای مردها روزها دعا بنویسیم بهتره یا شبها برای خانم‌ها چطور. پس عزیزان خیلی بخورات مهمه، بسیار مهمه. طلسمی که بخور درست استفاده نشه، طلسمی که بخور انجام نشه، طلسمی که توی انجام بخوراتش ما یک مقدار خساست به خرج بدیم، اون طلسم محکوم به نابودی، اون طلسم جواب نخواهد داد. پس عزیزان این بخورات رو هم حتما یادداشت کنید و به همراه داشته باشید. این معادنی که گفتم رو هم حتما بهتون توضیح خواهم داد. میگم توی بحث دفنیه، توی بحث احضارات بسیار قدرتمند، توی بحث اصلاح قرین یا همون دفع همزاد، توی بحث تابعه، همه اینا رو بهتون توضیح خواهم داد. این کاربردش اونجاست. ولی به صورت کلی توی طلسمات و انجام خیلی امور ما برای همین بخوراتی که اینجا توضیح دادم کفایت امر خواهد کرد. ممنونم که ما رو همراهی میکنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. یا علی.